مراجعی که خودشان را سنتی میدانند. ما در این 5-6 سال از اونها نه نصرتی دیدیم نه یاری دیدیم و اون کاری را که اینها باید 50 سال 70 سال پیش 200 سال پیش انجام میداد ما انجام میدیم. نه تنها یار و یاوری از اینها ندیدیم، بینندگان عزیز، اینها کارشکنی خیلی زیاد دیدیم و از اینها دشمنی خیلی زیاد دیدیم. ضربه هایی که ما از این علمای شیعه خوردیم از وهابیت نخوردیم. بینندگان محترم، خب برای اینها خیلی راحته برای مراجع شیعه اینطوری که تجار کویت شبکه وصال شبکه کلمه، اینها تجار کویت، تجار عربستان سعودی، دولت عربستان سعودی اداره میکنن. شبکه وصال مال تجار کویت، شبکه کلمه مال دولت عربستان. مثل این شبکه دهها شبکه با زبانهای مختلف باشد از تشیع تبلیغ بکند با علم و با برهان واضح و روشن، زبان انگلیسی، زبان فرانسه، زبان اسپانیایی، زبان چینی، زبانهای مختلف باشد.